همون خاطر کسی که دشمنی با علم داره میگه درس دختران نباشه، زنا نباشه، بچه نباشه، یک تعداد مردمای جامد و چیستا بگه نعوذ بالله. اینطور کسای متحجر داریم که امیر دین اسلام معرفی میکنه که کسی الف هم نخونه، بارم نخونه، مکتبم کفر میگه. اوه زن درس میخونه، او را وقت فتوای کفرش میده. این مردمات دشمن اسلام است و مفهوم واقعی اسلام نفهمیده، درک نکرده. اول ضرورت دعوت و دین برای چی است؟ خواهراست. خواهرا مادرای ماست. و مادری که طفل خود از روز اول لا اله الا الله را نشان میده، و مادری که از روز اول قرآن به اولاد خود حفظ میده، و اولادی که اولاد تربیه میکنه که بچه‌م کاری غلط نبینم از پیش با سیل خود برات نمیبخشه. و اولاد است. ما ضرورت نداریم اگر دیگه هیچ امر بالمعروف و نهی عن المنکر نداشته باشیم، اما پدر و مادر یقینی واقعی مؤمن داشته باشیم، بالکل کافی است برای جامعه. اصلاح جامعه مکمل میشه، به خاطر که سرپرست خانواده از افراد و رئیسش اینمی پدر و مادر است. هر کار سر اولاد خود میکنه، هر کار میکنه. اما با تاسف امروز پدر و مادری داریم که بیچاره خود در شرک آلوده است، خود در ظلم، در قمار، در شراب، در تلویزیون بینی آلوده است. اولاد برش توصیه میکنه که او مادر جان و پدر جان نبی، این گناه داره. میگه برو ملاقات، تو از کجا پیدا شدی؟ برو. امی گپارا میزنه. اینی حالات ماست. این در بدری از خود گله کنیم، و جان خود از نفس خود سری خود نعوذ بالله معصیت مسلط کردیم، خیر و خلاص خود ما به دست خود. علتش چیست؟ علتش بی علمی، جهالت، دور بودن از کتاب الله، دور بودن از تعلیمات رسول الله صلی الله علیه و سلم. اینی گپاست. علم بهترین چیز است، تو را برتر بسازه. علم داشته باش یک نکته برو که هیچ کس تو را نمیشناسه، یک روز همونجا حلقه بگی درس شروع که باز میبینی قدر و قیمتی تا که چطور است، باز چطور، آیا تو شناخته میشی یا نمیشی؟ شناخته نمیشی. از او خاطر تا که میتوانی شب و روز کوشای علم باش، پشت علم بگرده.